سلام خوشگلا، حالتون چطوره؟ خوبین؟ من دوکیم و خیلی خوشحالم که امروز کنار همدیگه ایم، چون میخواستم که یه حرف دلی بزنم باهاتون. واقعیتش نزدیک 2 ماهه که من فعالیت نمی کنم، فعالیتم خیلی کم شده و اینا همش به خاطر یک دلیله، اونم اینه که چنل من معلق شده یا اصطلاحاً ساسپند شده. چرا؟ قبلش بگم که خب یه سریاتون منو میشناسید، این کانال منه دوکی و خیلیاتون با من آشنا هستین و خیلیاتونم جدید با من آشنا میشین و کوچیک همتونم. دلیلشو بخوام بگم اینکه چرا چنلم معلق شده و قراره چیکار بکنم، باید بریم توی یوتیوب استودیوی چنلم که قسمت ارنشو باز بکنم. 3 تا دلیل آورده اینجا، کلا 3 تا مرحله داره که با اینا من کاری ندارم. سر یه مرحلهش به من گیر داده. سر چه مرحله‌ای؟ سر مرحله‌ای به نام ادسنس و اینجا منو گیر آورده و گفته که اکانت شما رو ساسپند کردم. این مشکل نبود و 2 ماه پیش این اتفاق برام افتاد. چه اتفاقی افتاد؟ به محض اینکه با یک شرکتی من طرف قرارداد شدم. اینم بگم هیچ مشکلی از سمت من نیست، مشکل از جایی شروع شد که من با یک شرکتی طرف قرارداد شدم برای نقد درآمد یا اصطلاحاً توی میگن MCN. با شرکت های MCN طرف قرارداد شدم و اون این بلا رو سر من آورد. چه بلایی سر من آورده؟ 3 تا دلیل آورده اینجا که هیچ کدومش ربطی ندارن. تنها دلیلش ادسنس. یکی میگه اینوالید کلیک ریت داری که اصلا هیچ ربطی نداره. کلی ایرانی هستن که کامیونیتی فارسی کار میکنن، چه تو ایران چه خارج، و خب با وی پی های رایگان یا وی پی های پولی ویو میخورن و برای همه است، این برای من فقط نیست. یا این یکی که مثلا میگه که یه سری از کشورها مثل ایران و سوریه و اینا بازش بکنیم، اینجا نوشته ایران، سوریه، کره شمالی و یه سری کشور دیگه نمیتونن حساب باز بکنن اصلا به یوتیوب وصل بشن، که اینم خب میدونیم خودمون. و نهایتش سومین دلیل که میگه که شاید کپی رایت خوردین و مشکل با قوانین داشته باشین، که کپی رایت هم براتون باز بکنم اینجا خالی تر از خالیه. من تا حالا تو عمرم یه دونه کپی رایت هم نگرفتم، حالا استراگ و اینا که بمونه. دلیل اصلی که من دارم و مشکلی که باعث شده چنل من تعلیق بشه و 2 ماهه که نمیتونم درست حسابی فعالیت کنم، به خاطر همین شرکت بیسابیه که من باشون طرف قرارداد شدم. خیلی واقعا زور داره که 1 سال خورده‌ای کار بکنی، 1 سال خورده‌ای زحمت بکشی، وقت بذاری، از همه چیت بزنی برای یه چنل و اینجوری جواب تو رو بدن و نابودت بکنن. اصلا آدم انگیزه ای نداره دیگه فعالیت بکنه وقتی چنلش اینجوری ساسپند میشه، چنلش بسته میشه، تعلیق میشه. اصلا واقعا آدم انگیزه ای براش نمیمونه. خلاصش رو بخوام بگم، با شرکت‌های دیگه با دوستا صحبت کردم و کلا 2 تا راه دارم من. راه اولش اینه که این شرکت 20 صاحب بیاد ادسنسش رو وریفای کنه، احراز هویت کنه و ادسنسش رو درست کنه و نمیاد، چون 2 ماه من دارم مدام پیگیری میکنم، تیکت میزنم، پیام میدم، زنگ میزنم، با اکانت فیک بهشون پیام میدم، اصلا نگاه نمیکنن، اصلا پاسخگو نیستن. 2 ماه همینجوری کلا بیخیالن و این مشکل اصلیمه که تا الانم من صبر کردم که یکی پاسخگو باشه. اگر بیان احراز هویت بکنن و ادسنسشون رو درست بکنن، چنل من برمیگرده و از این مشکل 20 ساب ساسپند در میاد که وقتی هیچکی پاسخگو نیست، طبیعتاً همینجوری من باید بمونم تا شاید 1 سال دیگه، 2 سال دیگه. آریاککسر هم این مشکل رو داشت، 1.5 سال این مشکل رو داشت و مثلا همون اون یا خیلی های دیگه که مثلا شاید الان حضور ذهن ندارم، صبر بکنم تا 1 روز چنلم درست بشه. خب این برنامه نیست که من دارم و اینجوری آدم انگیزه ای نمیمونه. راه دومش چیه؟ اینه که بیام چنل جدید بزنم و فعالیتمو از سر بگیرم، که من آدمی نیستم که بخوام یه کامیونیتی رو ول بکنم. این همه طرفدار خفن دارم، این همه رفیق خفن دارم و دوست ندارم که اینا رو ول بکنم و ببندم چنلو. برای همین میخوام که یه چنل جدید بزنم، لینکشو این پایین میذارم براتون. خوشحال میشم که منو تو چنل جدیدم دنبال بکنید. از این به بعد تمام فعالیتامو اونجا انجام میدم، تمام ویدیوی جدیدم تو اون چنله
و پرقدرت‌تر از قبل با کلی محتوای خفن‌تر داخل چنل جدید فعالیتمو شروع میکنم. خوشحال میشم که به دوستاتون خبر بدید، به سرورایی که پلی میدین خبر بدید. دوستتون دارم و امیدوارم که چنل اصلیم برگرده و اونجا هم بتونم فعالیتمو انجام بدم، ولی فعلا چون که خبری نیست از این چنل و معلوم نیست تا سالیان سال شایدم هیچ وقت چنلم برگرده، مجبورم که چنل جدید رو شروع بکنم و اونجا کنارتون باشم. دوستتون دارم زیاد. همین دیگه، خداحافظ.